سلام دوستان، دلت میخواد با من یه جای خوشمزه بیای؟ امروز میخوام راجع به یه ویژگی از گرگان با تو صحبت کنم که خیلی معروفه. غیر ممکنه کسی که به گرگان سفر کرده اینو تجربه نکرده باشه. جگر و جگرخوری در گرگان. پس تا پایان ویدیو همراه من باشین. جگرخوری در گرگان از قدیم رونق داشته و فقط در خیابان مطهری گرگان بیشتر از 50 تا جگرکی و در خیابان اقتصاد و شهدا 180 تا حدوداً جگرکی وجود داره. و با استقبال بی‌نظیر مردم گرگان از این خوراک لذیذ باعث شده که در ساعات عصر عبور و مرور در این خیابونا مشکل بشه. جگر خوردن در گرگان تاریخچه مفصلی داره. اسدالله معطوفی محقق گرگانی بیان میکنه که در دوران صفویه 2 بار به صورت مستقیم توسط پادشاهان صفوی مالیات بر جگرفروشی‌ها بخشیده شده. خیلی جالبه که بدونید فراگیری جگرخوری در گرگان در ماه رمضان بوده و مردم در قدیم بعد از افطار به میدانهای قدیمی شهر می اومدن و حسابی با کباب کیف می کردن. الان هم همینه. عصرها تا نیمه شب مردم به جگرکی ها میان و اینجا خیلی شلوغه. انواع کباب‌ها در گرگان دل، قلبه و مخلوط و یونانی بوده که مهمترین تمایز جگرکی‌های گرگان با سایر شهرها سایز جگر و تنوع بالای اون بوده. شاید برای شما هم جالب باشه که فلسفه جگر مخلوط و کباب یونانی رو بدونین. پس با من همراه باشین. کباب یونانی خیلی کباب خوشمزه‌ایه که در گرگان شکل گرفت و به شهرهای ایران راه پیدا کرد. از گوشت چرخ کرده و چربی دور شکم درست شده و خوشمزه تر از کباب کوبیده هست. یه توضیح در مورد کباب یونانی و جگر مخلوط میدین که چه فرقی میکنه با هم؟ کباب یونانی همون کوبیده است که چربی میشه. آها. ولی چربی یا جگر که من ترکیب میشه مخلوط.
متوجه شدم. توی این رولش داخلش چه چیزایی قرار میگیره؟ همون کوبیده رو کشیده میشه. آها، کباب کوبیده رو. میشه یه دور انجامش بدیم؟ مرسی. قابل سلام. هر جیگرکی تقریباً هر شب بین 40 تا 60 کیلو جیگر ریز میکنن. جیگر مخلوط متولد گرگانه، یعنی از گرگان شروع شده. بین جیگرها چربی میذارن و همین باعث میشه جیگرها آبدار و لذیذ بشه. و به این صورت جیگر مخلوط در گرگان به وجود اومد. جگر واقعا مفید هست و غذای کاملی هم به شما میاد و خیلی از مردم گرگان صبح خودشون رو با خوردن جگر شروع میکنن. چیزی که برای من جالبه اینه که کباب‌ها روی منقل پخته میشه و به همراه نان قلاش که در گرگان مرسوم هست خورده میشه.